بجای خار پروردی زیهی، صلح بهری مردم آوردی زیهی، در جسارت در سیاست بی نظیر، در همه میدان ظفر کردی زیهی. آیه اقبال صلح و وحدت است، تاجیکستان را دیگر کردی زیهی. درود بر تو باد ای راهبر، که طلوع تبسمت خود شکوفایی را گلبیز می کند در باغ‌های شبنم و درخت. برقی شجاعت چشمانت راغون راغون، نیروگاهی تمدن آفری می سازد در بخشی احساس و زرفشانی ادراک. تاجیکانه ترین تاج بر سرت جلو می بیزد، چنان که خورشید در ستیغی بدخشانی میهن. ای مرد خدا، نام خوشت ورد زبان است، سیمای تو آینه مشهور جهان است. اصل و نسبت آری و اسماعیل ثانی، اجداد تو از ملک شریف ختلان است. نوازشت میوزد نسیم عاطفه را به سر یتیمان، چنان که میخیزد زلال آب روی مخملک گلستان. توی بهین کارساز که اعمار میکنی دیوار اسماعیل سامانی دلها را، و با علیوار با 10 انگشت هنر در شکست بندی استخوانی ملت. وحدت ما غنچه است که یک پارچگی گلبرگ های ملت را به جلوه می آرد در شکفته ترین گلباغی رویش و افروزیش. توی که تاجیکستان را می درخشی چو یک سیاره تابان از بلندی افق سازمان ملل به سراسر جهان. ای حبیبی پیرو برنا، جای در جان کرده ای، از صداقت تاجیکستان را گلستان کرده ای. فکر و ذکرت دایما آبادی این کشور است، 4 فصلی تاجیکستان را بهاران کرده ای. ما در پرتوی روشنترین باورها وطن را میبینیم، چو روضه پر از شکوفه غنچه های وحدت. آنجا اطلسیانی سغدی سرود و چمن زیبانی خطلانی چکن پوش گلی ارغوشت میکارند به دور شاه ستونی کیگاهی شکوهی ملت. و صد درود مر تو را ای